دوستا و قومای گل سلام. امروز که ما ای آدیو رو ریکارد منوم، امروز که روزی فرهنگی آذرگی است. ما د نوبتی از خود نه صرف تمام قوما را تبریک میگم، بلکه د زیروز د نظر از ما ذمہداری از ما است که ما فهم از خود را بله بعضی مسائل قومی قد قوما شریک کنم. ما نمیگم که ما تمام چیز را مفهمم، تمام فهم هستم، لازمی است، منی هر انسان کمی و کاستی است. به هر حال تلاش از ما است که همون قصد که ما مفهمم مطابق توانایی از خود قد قوما فکر از خود را شیر منم دیگه. باقی قوما شما ما تمامی کست تصور شی نمی است که قوما خودون چی عاقل است، خودون چی خوبی و بدی مفهمه، خودون چی مفهمه که یاره امی انسان که گپ میزنه آیا واقعا گپ امزی منیزی گو وزن است، آیا منیمزی فایده قوم و مردم است. خصوصی تو قبول نی اگر تو میگی نه یار امی گپ امزی کست واقعا از کم فهمی امزی آدم است. بس تو خامیشر نشان دهینی بیا بز او ترکست ما امپروفونم. به هر حال اگر یک خوب گپ باشه خو قوما از او استفاده نه، اگر کمی کاستی منش باشه قوما انتقاد نه از او ما بهتر مشم. خب به هر حال این دو طرفه یک تکلمی که مقصدی از این گفتگو است برای فایده قوم است. خب ما وقت شمار کست ضایع نمونم. امروز کست ما بله NPR کست شما خبر استن که NPR کست یک از پبلیک برادکاستی امریکا است که از فندی مردم کست میچله دیگه. مزو خاطر رو کم مردم هم گئی نیوترل چیز است حساب کنه که یک نیوز چینل است. خب منیزو کست یک آرتیکل شایع شده. منیزو آرتیکل است The Missing Men of the American Marriage Market. ما کست میخوایم شما کست رو بون خودون چون بخوانین. خب ما چرا حواله زی آرتیکل رو میدم؟ حواله زی آرتیکلی است که این مسئله که اینا بنی معاشره امریکا بله زو کست درو منیزی او گابی که اون نقطه که د منیزی آرتیکل د برای معاشره امریکا کست منیش اشاره من طرف از مشکل امو مشکل کست د منی معاشره آذر هم است. امو مشکل امروز کست د ایران هم است. پس مو کست میتنه طرفی یک امریکا و ملک توخ کنی که خوب بیاره اینا کست این مسائل چرا پیدا شد، خو مردم چیز حل تجویز منه. اما در مو طرف ایرانم تو خوب می مسئله که مو داره یک ملک دیگه که پهلوی مزمو است که از لحاظ فرهنگی و مذهبی دزمو نزدیکتر هم است، از لحاظ جغرافی هم دزمو نزدیکتر است. خوب اینجا هم یک مسئله جور شده. خو اینا کست مسئله خورش طور حل منه. پس یک مسئله است که دمنی آذره آماده مطبی کست تازه شروعات شست. این مطب او قص پیشرفت نشده، او قص پیچیده نشده، او قص که تا هنوز زمانی امریکا است، یا او قص پیچیده نشده که دمنی ایران است، لیکن د شروعات شست. لیکن برای مو خوب است که اونای او آذره او ایسی آذره که اهل فکر استن، یا او از ایسی آذره که لیدرشیبی قومی د دیس شسته، یا لیدرشیبی مذهبی آذره دگیر شسته، یا که اونا اینفلوئنسر زی معاشره هستند. به هر حال او آدمایی که یک آدم است که یک چند نفر گبزنار گوش منه و سوچ منن فکر نن واقعا دلسوز است برای زی جامعه هسته. بیشتر سوچ کنه که خو یار این مسئله که درو شروع شده حل ازی کسته چطور است. خب ما چرا این موضوع را امروز انتخاب کردم؟ از خاطر ازی که ما دیروز یک آدیو ریکارد نشر کرده بودم. منیزو ما از زنای آذره کسته تقدیر کرده بودم و گفته بودم که دو زمانی که آذره بسیار د حد سروایول رسیده بوده، آذره از منی خودکشیات تیر شده بوده، از منی د زو لیول بلیش ټیکسیشن و بلیش ظلماش دادن که آذره تقریبا د منی فیمین کس رفته بودن. یک بلوک مردم خودشم خبر هستن که آذربایجان یک علاقه است که د یخیا برف میزنن، بعضی بهار کست اونجی سیلاب مایه. ما خو از بابیخ کست قصایش میشنیدم که د اوتر دورم کست مردم بودن که اچانک اونا مگه سرخ سیلاب، یک سرخ سیلاب آیش. د سرخ سیلاب مطلب چی است که اچانک برفم اچانک گرم میشه، مطلب یخیا کلو برف میزنه، بس بهار اچانک موسم گرم میشه و او کست سیلاب کلو مایه و سیلاب کست چرکی و علاقه زرجات کست خاک داره و خاگا کست
مطب سیلاب کست قد خود یک گلو خاک قد خود کش کده میره و او کست زمینای مردمار کست مبره، یعنی فصلای مردمار کش کده مبره بز مردما خو خورد و نمیرش کست بله زمین بده دیگه اونو زمینا کست بین موره بز مردما کست ده حدی چیزا میمادن ده حدی فیمین کسته دیگه منیزو کسته یک بلوک مردم از گوشنگی کسته تلف میشدن دیگه، حالی هو شاید قصهش شاید شنده باشین، نو نسل شاید چیزار نشنده که مردم ها کسته بلگی توت مخوردن یا مثلا کسته مردم ها علف خوردن، علفایی کس بلی کوا کسته تا خود خوره از منیزو فیمین کسته نجات بدن خاندانای کسته، باوجود از یک گلو خاندانا کسته از بین مرفتن دزو سیچویشن زنی آزره کسته رول چون بوده قدمزو بسیار محدود وسایلی که بودن سروایول فود برای آزره جور کردن و سروایول کلودینگ یا سروایول شیلتری که مردم ها داشتن ترویم زو که است آزره زنده نگاه کردن و ایشتن دیگه. امی چیزایی که امروز مود نمایش ملی کسته یک حسی از دور کسته دینوان یادگار کسته مرنشو میدن. خوب برای دیگه امزی خاطر ما کسته موضوع کسته امروز انتخاب کردم یا ارتکل کسته انتخاب کردم که ای کسته تسلسلی اونمزو موضوع است. خب من ازی کسته ما چیز تسلسل است، مطلب ما او چی مسئله که ما میخوایم نشاندهیش کنم چرا که موضوع ازی موضوع زنی حاضر است. خب من این پی از این ارتکل این پی آر کسته و من چند نقطه کسته اینا ذکر شدن. خب یک نقطه که نادر من ازو ذکر شدن که زنای امریکایی کستن وقتی که مگیار ما میخوایم آرسی کنم مرد کمبوتی مرد است. ایتنی که مثلا کسته ریشوی مرد و زن منیش فرق نه مرد و زن کسته برابره از لحاظ نمبر کسته برابره، لیکن مسئله ترسته که 60% مردمایی که دمانی کالج مورن اونا کسته زن هستن و زنا کسته که زنج برو بدر مشن نه صرف سیریس میخوانن، سیریس لیس پشت جاب مارکت مورن و کاری که مونن کسته قدیل جان کسته بلش کارنن ده یک جای کسته بز ترقی مونن. مطلب به هر حال از لحاظی فاینانشلی کسته زنا زیادتر استیبل است، از لحاظ اقتصادی کسته زنا نسبت به مردا زیادتر استیبل است. پس امزو خاطر یک زن که دختروی که اسکول ختم مونن کالج مورن بز زونجی برو بدر مشن منی مارکت جاب مارکت مونار جابم ملاو مشن یتیم تو نه یار خو ما خو فاینانشلی استیبل شدو میال ما باید کسته ارسی کن خانه خوابات کنم که گرد ورد خطوره کیسته بسیار کم مرتکو است یا خو لحاظ تعلیمی قد از نام میچ کنه بزونایی که لحاظی تعلیمی میچ نه بزونا کسته سی جاب مونار کسته ندارن، سی روزگار ندارن، بزونایی که روزگار دارن روزگارایش کسته استیبل نیستن یا که فرم سال کسته و فیملیاش مطلب زمینه سیچویشن ها کسته تیر شدن. بزمزو خاطر کسته آپشنی برای زنا کسته بسیار محدود است که یار اونا یک استیبل مرتکوی که بیتن بلیزنا ریلای کنه که یار می مرتکر ما میتن مقدمزی یک عمر خور کسته قدمزی تیر کنم و ما کسته خوار نشنم از لحاظی نه صرف فیملی ما میده نشنم بلکه ما کسته از لحاظی فاینانشلیم از لحاظی اقتصادیم کسته ما تی پای نشنم یا مثلا کسته برای هیچ چیزا نکنم. خوب این یک تایپ دیویژن است دیگه. ای اولین بحران نیست که مطلب دمنی امریکا منی از خاطری تفریقی که ما بین زن و مرد مشازی پیدا شد. از این پیش شما خبر است نگر شما کم دورتر بورین دورانی ایره خو منی آرتیکل ذکر نکرده لیکن ما کس دیره قد شما میگم که دوران جنگ جهانی دوم کست کلان چند میلیون انسان کست از اینجی جوانا کست خاص طور پر اونا رفتن برای جنگ کست در یوروپ بز منیز ناکسته گلوکش کشتشتن گلوکش زخمیشتن اونایی که واپس خانه آمدن خودشون خبرن دوران جنگ جهانی دوم کسته تقریبا تمامی کارخانه‌های یوروپ کسته از بین رفته بود، تمامی تجارتی مراکزش کسته از بین رفته بود، تمام چیزایش کسته از بین رفته، لیکن از امریکا کسته تمام چیز ثابت بود، نه صرف کارخانه‌اش ثابت بود، زراعت چی ثابت بود، دیگه کسته نظام تعلیمش کسته ثابت بود، بعضی مرتکویش کسته اکثر برای جنگ رفتد بس پشت خالی مندد خاطینو که زمینا رو تو چلاندنی است، کارخانه رو تو چلاندنی است. یوروپ تمام چیز تباه است لیکن اونا خوراک ضرورت داره، کالا ضرورت داره، اسلحه ضرورت داره،
पैसा اقتصاد داره از امریکا کسی ثابت بود بز دیماندی از نان کسی باید پورا کردنی بود لیکن مرتیکو نبود برای کار کسی بزم دو خاطر زنا منی کار آمد باز یک زمان مردم مرتیکو از جنگ که واپس آمدن د واپس کی د خانه آمدن تو کردن که یک پیش از جنگ است رنگی سیستم از ما ورده که مثلا کست خاتینو خانه رو میچرن مرتکو کست د بیرو کار میکرد وقتی که اونا از جنگ مرتکو که از جنگ خلاص میشه واپس که مای تو اونه که تاون خاتینو کست د کارخانه شتن درو کارنن بزیال خاتینو کست چرک ازو پیش خاتینو رو اجازه دیزی نبود که اونا مطلب یک بلوک جای پابندی بود که اونا بینک اکاونت نداشتن کست از خود خلاصه کست آزاد کاروبار رو پابندی آبلش یک بلوک جای مسائل برای خاتینو کست بود خب اونا وقتی که مای تو اونه که یار خاتینو کست نه صرف اونا از خود بینک اکاونت دارن اونا کس از خود روزگار دارن اونا کس دیگه او خاتونو میگه مو دوباره د خانه نموری دیگه مو مطلب دوباره چیز نمونی مو خودون مو کس اینکم منی مو کس خودون کمایی منی دیگه او تر کس چیکار میشه که پورا امو کلچر کس کلچری فامیلی کی نداشتن اونا کس از بین موره دیگه زو پیش شما خودم خبر هستین که خاتونوش کالای دراز مو بشید بعضیش که د سرخو توپی مو بشید توپی اخ کس گلگلی میکردن مختلف و خاتون اکثر مویخ کس دراز میله وقتی که خاتونو منی کارخانه رفتن برای کار کسته باز یک بلوک خاتونو کسته مویای دراز که داشتن مویایش دمنی ماشین پس آومدن یا کالای دراز که داشتن کالایش کسته دمنی ماشین پس آوشدن وی تر آدما که زایشدن باز اونا گفتن یا شما باید کالا نبشین که کالاشم دراز باشه که منی ماشین پس آوشنه یا مطلب مویشم کسته دمنی ماشین کسته پس آوشنه باز همزو خاطر رواج شد که مطلب تو دیگه چادر یا توپی کسته نبشی مویای کوتا کنی و کالای هم کسته تر کالای دراز مراز نبشی تو مطلب نه صرف فرهنگی خانه کسته بدلی شد فرهنگی کلچر کسته هم کسته بدلی شد خب به هر حال ما چری مثال کسته میدم مثالای زیست خاطر زیست که این بحرانی که مشه بحران عروسی بحرانی تشکیل خانواده که مشه یک کسته صرف مسئله آزره نیست زی پیش دیگه اقوام که است زی سیچوشناتی است هر قومی که از یگو کلان اقتصادی بد حالات مایه یا از منی جنگ که تیر میشه ای امبالانس کسته پیدا میشه باز او اقوام کسته برای خود کسته تو اونیاری نه چطور کسته بلی کلچر از نه بلی طرز زندگی از نه بلی فرهنگ از نه بلی خانواده از نه کسته سرانداز شد باز آدم کسته خوب چیزایش یاد میگیره آدم کسته بد چیزایش کسته بد اثرات چر کسته کوشش نکی قوم خورو کسته از منی زی بچاو کنه دیگه نه البته ما اینی دو تبدیلی را منی امریکا برایش میگفتم باز علاوه ازی کسته ای آرتیکل کسته مثالی فرانس را کسته میده که مثلا کسته در مابین فرانس بعد از جنگ جهانی دوم نه بخشش باشه بعد دوران جنگ جهانی اول اقدر کلو مرتکوی فرانسیسی در جنگ کسته کشته میشه که آدم مرتکه کسته منیز نه بسیار شورت میشه نمبری مرتکه نسبت زن کسته بسیار کسته کم میشه بزو زمان کسته فرانس کسته سوشلی مردم از لحاظی کلاس سیستم والا کسته تقسیم بوده دیگه هر کلاس مردمانش کسته کوشش میکرده که منی امزو کلاسی از خود خارسی کنه دیگه و اپر کلاس والا کسته خاتینو کسته ناقد میدل کلاس مرتکو کسته ارسی نمکده میدل کلاس خاتینو کسته قد لور کلاسی مرتکو کسته ارسی نمکده لیکن دورانی جنگ قدر کلو مرتکه کسته کشته میشه که تعدادی مرتکو کم میشه و خاتینوی اپر کلاس کسته مجبور میشه که لور سوشل کلاسی که مرتکو بوده قد از نکسته ارسی کنه و دمانیزو لفظ انگریزی که استعمال شو میگه میرینگ اپ کسته یعنی عروسی منی لیکن تو قد یک سوشل کلاسی که از خود تو بالتر هسته دیگه اینجا خوشود معامله مرتکو کسته لیکن دمانی چین کسته بالکل اپوزیت ازی میشه منی چین چیکار میشه که اونا ون چایلد پالیسی شما خودشم خبر استین تمامی که اونا اداپت که منن مطلب مقصد زو بودن یال مطلب چیز ختم شده لیکن تا وقتی که حکومت ایز پالیسی میله که یک خاندان کسته یک کپل کسته صرف حق داره یا یک جوڑه کسته صرف حق داره که صرف یک دن اولاد داشته باشه بس چینایا کسته پریفر میکرده که مرتکه داشته باشه مطلب اولاد چی نرینه باشه یعنی اولادی
میل باشه چیزش کسته نسبت دزی که مثلا اونا دختر پیدا شدن چرکی بچه کسته نه صرف زمانتی خودشم خبرن دیگه مشرقی ذهنیه دسته که مگه بچه کسته نه صرف زمانه دزی است که نسل از او خاندان کسته جاری ممنه پیش موره دیوم از لحاظ اقتصادی هم کسته و خاندان را استیبل میله چرکی دیگه همزو علا مثاله نه که مگه یار دختر کسته عرصی نوه در خانه بیگانه مورد دیگه خودشم خبرن دیگه اون منتالیتی دمانه مشرق بوده دیگه البته ما قد حمایتی زی گبنی هستم لیکن بهرحال این منتالیتی هست دیگه اینجی خب بزو چیکار میشه که تعدادی مرتکو در بین چین کسته بسیار زیاد میشه و تعدادی زنا کسته این امروز کسته بسیار کم هستن بزمزی خاطر دو خاتنوی که از لحاظی سوشلی لحاظ کسته که کم بودن لور کلاس طبقه تعلق داشتن یا از لحاظی چیز کم داشتن اونا اوتر مرتکو کسته سپوش چی میگشتن که اون مرتکو چرکی تعداد مرتکو زیاده بز آپشنی چیز زیاد زن کسته تعداد کم هسته بزونا کسته میرینگ اپ منه بالکل اپوزیت فرانس کسته اونا کوشش نکی اوتر مرتکور انتخاب کنه که از لحاظ فاینانشلی از لحاظ تعلیمی از لحاظ سوشل کلاس کسته از لحاظ بالتر کسته باشه پس او مرتکوی که مثلا کسته که کم از لحاظ اقتصادی ضعیف است از لحاظ سوشلی که ضعیف است بریزنا آرسی کردن کسته سخت میشه خب این مسائل ما از خاطر ذکر کردم که تو کنو چین وری که کټه ملک هستن که در او طرف سوپر پاور جور میشن هم مریضوی مسائل است امریکا که یک سوپر پاور یک چیز است مریضوم است فرانسی که از لحاظ فرهنگی که است دیگه او که است متر که ایرانیا مگه موز لحاظ فرهنگی از لحاظ دیگه بالتر است در مابین خاورمیانه که است موتر چینایان موتر بخشش باشم تا فرانس مگه مومنی یوروپ از لحاظ فرهنگی سر دیگه که است بالتر است دیگه اونجم که است ای او قوم که از منیزی مسائل تیر شدن ایرانی که از لحاظ مذهبی یک انقلابی مذهبی کردن دیگه حالی خودشم خبر استین اونجی هم که است اینی مسائل درو پیدا میشه پس آذری که یک ملتی که به دولت است یک مردمی که به دولت است یک مردمی که به دفاع است یک مردمی که در حالی چیز هستن در حالی دکلاین هستن خب بریزی که است دیگالی این مسائل که بریز ما درو شروع میشن پس مو که است باید اثری نسبت دیگه باید سختتر باید که است بشنی سوچ کنی مطلب اثر دیگه غوشتر باید که است بشنی سوچ کنی و اثر دیگه که است مو باید زیادتر سیریس که است این مسئله بگیری چرکی دیگه خوام خو زمین درن خاک درن حکومت درن از خود خو مطلب اداره درن هم اداره مذهبی درن قومی درن که است ریسورسز و وسایل دارن دیگه میتونن هم که است مینیج کنن یک چیزایی که ما آذر از لحاظ که است ضعیف یک قوم است که ضعیف هستن خودشون خبر هستن که از لحاظ اقتصادی صحیح است مردم ها مطلب زندگیش کم بهتر شد از خانه گیلی مثلا یک خانه خشتی یا خانه کانکریت که است جور کردن یا فر مثال از سایکل دولی موتور سایکل آمدن یا از ولی موتور سایکل دولی گاڑی آمدن فر مثال که است یا اگر مطلب یک وابن خاننده بوده بچا که است یک کالج لیول یا یک یونیورسیتی لیول که بچه دخترو که تعلیم حاصل مونن سه مطلب یک ریزه پیشرفت رفته لیکن حقیقتی است که مو تا هنوز بسیار بسیار که ضعیف است مو نمیتونه کلان اجتماعی مسائل خور که حل بتونه چرکی وسایل ریسورسیزی که برای ضرورت دارن واقعا که مو نداره علی چرکی علی باوجود از اینکه مو یک ریزه قدم بال کده مو سنتی نشته دیگه تا هنوز دور سنتی تیر شده لیکن مو حاضر که از لحاظ صنعت زیرو است مو میدان زراعت که مطلب یک دوسری جنریشن پیش مو زراعت داشت مو زری زمینای مزگیر رفته مو حاضر که است گو زراعت نداره دیگه مو خوراک بریز خود که است خوراک پیدا نمیتونی حاضر که است سلف سفیشنت نیه دیگه مطلب تو از لحاظ خوراک که است مو پیدا نمیتونی در میدان علمی که است مو گو اداره ندارین واقعی که مطلب در میدان علمی گو
چیزا کنه که یارگو تکنولوژی که مخصوصی مسائلی حاضر است بریزو جور کنین یا پیدا کنن ندارن. خودشون خبر هستن تمام چیز موز دیگه مردم کست میگیری. اگر تو سیل فون استعمال نی، اگر تو टी वी استعمال نی، اگر تو गाड़ी استعمال نی، اگر تو تمام چیز استعمال نی، خود تمام مور डिपेंडेंट است ولی دیگه کست خوراک موز دیگه جایی کست ما دیگه انزی لیاز کست حاضر یک بنیادی ترین مسائل هم کست اگر چه حالات زندگی حاضر بهتر است لیکن مو بنیادی ترین چیزایی کست مو حل نمیتونیش آل شما دزی اندازه دین که مثلا مستقبلی یک بلوک خاندانایی حاضر کست میالی کست د اختیاری مردم است دیگه حال خودشون خبر هستن که آرسی که د قول مشن تا حکومت شما را پاسپورت نده تا که ویزا نده تا که مطلب چیزا نکنن فامیلی آمندن دیگه د انتظار کست خو ازی سیچویشن ها کست تمامی از مو کست ترم شد دیگه خو مطلب یک سیریس مسائل است که مسائلی قومی است. خب دیگه در روزی چیزار خالی مثلا ما گفتم در روزی دزی روزی فرهنگ حاضره بعضی سوالا کسته چند روز پیش برای چیزا کسته پیشتن که خو یار دختروی حاضره کسته دزی دور که موست دختروی حاضره کسته منی یونیورسیتی منی کالج کسته تعدادی دختر حاضره کسته زیاد شدن. بچه کسته کالج زیادتر نمورن زیادتر کسته د یونیورسیتی نمورن و دویم کسته بچه که کالج یونیورسیتی مورن بریز نه کسته جاب گرفتو یا روزگار مسئله روزگار بسیار کسته برای مردم کسته برای بچه سخت تیر شدن یا و امیتر دخترو فامیلیایی که مطلب مهاجرت کردن رفتن د کشورهای یوروپیان رفتن یا د استرالیا رفتن یا د اینجی که د امریکا ماین خود دختر بچه کسته چانسی تعلیم هم دارن چانسی کار هم دارن لیکن بلی بچه کسته ذمہ داری زیاد است بس بچه مجبور میشن مورن طرفی کار و روزگار کسته چرکی پس پشت خانواده کسته سپورت کردنی هستن خوار بیرار و یا مثلا اگر ایکا و بابا دارن کسته اونا باید اونا را سپورت کنن اونایی که پس پشت چی مندن بزمزو خاطر بچه طرفی کالج یونیورسیتی کم مورن تعدادی بچه کسته لیکن بلی دخترو چرکی و قضیاتر ذمہ داری نیست معنیم گمو تر دخترو نیست که ذمہ داری خدانه مونه نه لیکن دخترو کسته زیادتر آزادی دارن بز دخترو مورا کالج مورا دخترو یونیورسیتی مورا ال دختر کالج مورا یونیورسیتی مورا از منی یونیورسیتی کسته برو بدرم خونجی جاب زیاده برای زن و مرد کسته و مورا خو بلی جاب مور خو تو نه یار ما کسته از لحاظی تعلیمی هم کسته ما لیول مبال رفتم ما از لحاظی فاینانشل هم کسته ما کسته استیبل شده می مسائل مغربی دیگه لیکن پس پشت تو نه خو یاری بچای حاضر کسته توامیش کسته کارای مزدوری والا کسته مونه کارای سخت کاری والا کسته مونه چرکی و بچا بیچارگو مجبور بدن کار کنن دیگه کارگر دیگه دیگه رو چانس ملاو نشتن که مثلا یا او کالج بورن یا یونیورسیتی بورن کسته دزو بس دخترو تو کیاری بچه خو مقدس مکسته درو میچپ نمونه دیگه مطلب تعدادی بچه‌ای که از لحاظی تعلیمی از لحاظی اقتصادی قدرنا هم برابر باشن هم د منی کویته کسته درو چیزا موشن هم کسته د مابین استرالیا و جایم کسته ای مسئله مسائل کسته درو پیدا میشه. خب برای زی حل زی کسته چیز استم دیگه ما فهم از خود میلم دیگه ما کسر نمگم که شما د منی ذاتی زندگی واقعا کسته شما ادوایس از مر بگیرین دیگه ادوایس کسته ای سجشن ای چیزا کسته تجویز لحاظی قومی است دیگه ما از لحاظی اجتماعی میگم دیگه و هر فرد خودی بهتر مفهمه که منی زندگی زو کسته بهتر فیصله چیز است چرکی صبح تنشن کی گودن دختر قوم بای وگیار مو کسته تجویز استور فالو کدی مو بلی بچه آزره کسته اینوست کدی او کسته اینوستمنت از مو کسته غلط بدر شد بیان ال تو کسته جواب از مور بدی مو کسته تجویزی از تو بدن دیگه ما این تجویز از خاطر زی پیش منم چرکی نال مثلا ما یه آرتیکل کی حواله دادم آرتیکلی از منی محفل امریکایی بود دیگه منی زی کسته ما یک عادتی که ما مطلب کم دایگریس منم که است بله تاپیک کم دور مورم تا که مطلب بخوایم یک مثال از منی زی معاشره بیدم که یک مثالی که چیمدی دسته یک مثالی که کتابی نیست یک چیزی که ما پیش چیم خوش کدوم مینگرنم قدم زی مردمی لوکل کسته تا که مطلب تریزو ما مثال که بدون شاید برای دختروی حاضره یا برای بچای حاضره واضح شونه که یار ما میخوایم چیز گبر کسته بگم اصل مسئله کسته اینجا چیز است
خب اینمینجی که است پیش چیم از ما منتر که ما گفتم که دخترو برایشی بچه‌ای که از لحاظ فاینانشلی استیبل باشه، از لحاظ تعلیمی که است بال باشه، مطلب قدنا میچکنه کم هستن برای آرسی و ایر که است این نیست که ما مطلب صرف یک آرتیکل گفتشمون شد. نیر ما روزانه که است میگردم، روزانه که ما در میخانی یا مثلا در کار منی که همکار مستن یا دوستانمو که مطلب ما میگرنی واقعا هیچ چیزی که است ما محسوس منم در استرگل نه، خاص طور پر خاطرونوش که است بسیار از لیاز استرگل نه برای اینکه مطلب واقعا گو بچه‌ای که واقعا اونا بیتن لانگ ترم ولا که است استیبل زندگی قد از نداشته باشن کمبود هستن. واقعا که است کمبودی جایی که ما میشنم کم ولا مطلب یک تاون ولا که است سیتینگ داره، مردمایش که است کم انتر رجحانش طرف مذهب هم هستن، مردمایش که است و قز لحاظی چیزی که است کم حساب کنو که یک تردیشنل مردم هستن، بسیار اقدارش قد از مو نزدیکتر هستن نسبت در شهرهای کلانی که ما مطلب نشیشتم دیگه. مطلب تجربه زندگی شهری کلان رو که است ما ندارم که اونجا مردمایش بالکل ما میگم شاید استرگل اونجا زیگدم زیادتر باشه. در این علاقه که اکثر مردم کم از کم پیشنه نسل چه کوابایش که است یک جایی ماندن مطلب ما نمیگم خاندانای یعنی استیبل زیاد نیست لیکن زیادتر استیبل است. خب به هر حال بچه کمبود هستم دیگه تر سیچویشن پیش چیم از خود از ما بودن که مطلب ما وش کدام که بچه‌ای که از خارج آمدن، مطلب امریکایی نبودن، مطلب از دیگه ملکا اینجی مهاجرت کردن آمدن دخترو تو کردن. خو یارمی بچه کست یک خوب کالج مطلب رفتن بل یک 4 ساله پروگرامی که زیگر او برو بدرشنه یک فاینانشلی استیبل مومنن و تو چیزا میتن تو خو یارمی بچه کست جوان است، می بچه کست ذهین است، می بچه کست مهنتی است، مگه خو یار ما پتانسیل دیگه می عددی خوبی انگریزار کست ما بسیار کست خوش ما تو نه یار کو منی گوچس پتانسیل استن مو ریسک میگرن که یار ما کست منیم زی اینوسترم. خب چانس دیگه اگر فرم سال تو میتن یا مطلب اینوستمنت تو لوز کنه خب لیکن اگر تو اینوستمنت تو چلیت بس خود تو ریترن شم که است بس کافی است دیگه. ما تر دخترو روش کدام امینجی که است که بچه‌ای که آمدن ټیلنټډ بچا بودن، ذهین بچا بودن، منی کالج که است قد از نه مندن دیگه بچا که است از لحاظ فاینانشلی بچای مهاجر دیگه از لحاظ فاینانشلی که استرگل کردن بچار که است سپورت کردن برایش که است جایشی خوراکشی رفت آمد چی قد 4 سال که است قد بچا مندن بچه ایس ونیس که گریجویشن چی نزدیک شدن دیدن که علمو جاب سکیور است چیزی مو سکیور است دخترو ریلا کردن. دخترو چیز گفته یار که است شما ما قد است مندو ما برشتم دیگه ما میخوایم لایف خوره یک نو چیز هر کس تجربه کنم حالی دیگه یک مطلب ما خو قص پرسنل قص چیز نبودم لیکن ما مطابق گفتاری دخترو دیگه مطلب یک انسانی که 4 سال زحمت کشتن خواری کشتن سات دادن قچی د بد روزیایش قچی بودن که اونا گوجه بیرسه وقتی که اونا میرسه تونه خو حال ما کست این حال استیبل شدم دیگه. مطلب مقصد از ما چی بود که یعنی وقتی که تو برای یک غیر قوم کسته برای غیر قوم تو کسته منی ریسک از او کسته بسیار کسته زیادتر بال موره. ما نمیگم که ریسکی که تو منی قوم از خود کنی ریسک نداره، ما 100% گارانتی من چیز نیه، لیکن یک فردی که از قوم از خود است از مردم از خود است اگر تو اونجی اینوست منی شاید ریسک کمتر است. شاید مردم بگه یار می انسان که است قد از ما ساد دادن بدروزی از ما سختی از ما استادش دنیال که ما اینجا مادوم ده اینجا رسیدم باید ما که است ریواردم زی زحمتای زیر که است ما بیدم و حتی که اگر امو انسان دوکه هم کنه اگر چیزا کنه خب بعضم یک فرد قوم است نه مطلب بعضم مطلب چیزا نشته اگر چی مطلب خو ناجایز کار است دیگه. خب ما مثال که است چر دادم مثال از خاطر زید دادم که یک دیسکشنی چند من سوشل میدیا شروع شده که آیا که دختروی آذری که مثلا اعلی تعلیم حاصل منن و روزگار خوب دگیر شماین یا کاروبار خوب منن فاینانشلی استیبل هستن از لحاظ تعلیمی که است
پیشمرن بزود توغنیار کی بچای آذری کی قدزنا میچ کنه اونا تعداد چی کم هستن برایزنا آپشن چیز است باز یک آپشن سجشن چی آماده کی یار بور طرف بیگانه دیگه مثلا کس توخ کنه دیگه اقوام کسته بچای تعلیم یافته و بچی چیزا کسته زیاد است منی لازمی نیست که مطلب تو زندگی کسته قد یک آذر کسته چیزا کن خود خوب یہ مطلب یک جرو بیس کسته منی یک چیزا آماده خوب ما دیروز کی آدیو ریکارد کردم منیزی گفتم که منیزی کسته پیشنه یک نسل دو نسلی آذر کسته پیشنه نسل مود نه د نسل کوابی هم کسته می استرگل آر کسته وش کردی لیکن ازو کده اگر یک نسل دیگه پیش بر زندگی زو کدم سخت تر بده یعنی کم سے کم موخذ دوباره اجو باکل خو استرگلایز نار خوشین دی نه عالی دیگه اندازه دی که موخذ دوباره یک 3 نسل پیش موید نشینیده دیگه زیاد دیگه حالا تو اندازه دی که 3 نسل پیش مردم آذرگو کسته چقدر استرگل میکردن چقدر سختی میکردن خب بر ما یک نسل دو نسلی پیش رکسته ما گپش میزنیم خب یالی یک شما یک قوم را تصور کن یک مردم را تصور کن یا یک دور را تصور کن که زن چی نه کالج رفته نه یونیورسیتی رفته نه دختروش یک دنیشم نه کالج مورن نه یونیورسیتی رفتن اونا کسته نه اینترنت دارن اونا کسته نه آیفون دارن اونا نه د ای آی کسته اکسس دارن نه د سوشل میڈیا نیٹورک دارن که بفهمن که مردما دوباره چی چیز گفتگو نه مردما چطور زندگی نه مردما چیز کارمونه چرا که مردما چیزا پست نه دیگه تو یاد میگیری بشک مردما برای نمایش منه لیکن از نمایش مردما تو یاد میگیری یک گلوب چیزا کسته دیگه حالی تو اون مردما کسته اکثر چی منی ریزه دیهاتا کسته زندگی نه خب حالی مرتیکوشم متربده مرتیکوشم کسته در گفته آذرگی کستم گالیف د جگر نداشتن تمامیش کسته یا یک ریزه یگو سپاره خانده بودن یا یگو هجکی د سختی یگو قرآن کسی میخواندن یگو پنج کتاب میخواندن یگو حمله حیدری بخوانو یا فرمزل یگو شاهنامه فردوسی رو کسی بخوانو دیگه دمزیحت کسی تعلیمی مرتکوش کسی بوده دیگه حالی خب دیگه او دوری که مردم منی دیهات کسی میشیشتن از لحاظی مالی وسایل بسیار محدود بودن از لحاظی تعلیم تقریبا کست زیرو بودن مردم کست ازی که مطلب چانسی که تو از مردم یاد بگیری کست برید زیرو بودن مشاورتا کست زیرو بودن دزو دور حکومتای ظالم مادن کی تر قتل عام تر کدن بلی تو کست فول سخت ترین ټیکسار کست زدن صرف تر دمزو حد میل نمیر صرف دمزو حد زنده مندن کست تو د سختی کست منیمزو منی دزو دور کست زنی آذر کست قدمزو محدود وسایل اونا کست نه صرف کست مرتیکوی خور سپورت کردن نه صرف کست خاندانای خور سپورت کردن قد فرهنگ خور زنده نگاهشتن انانات مذهبی خور زندگی نگاهشتن ویلیو سیستم خور کست زندگی آزرر کست زنده نگاهشتن خب یالی مو پیش مای دزی دور کی یک دختری آذر کی ما یار کالج رفتم ما یونیورسیتی رفتم ما کست پروفشنل ترینینگ درو ما کست رفتم منی پروفشنل لایف کست ما رفتم روزگار حاصل کردم رفتم منی مردما تاشتم بال شدم فاینانشلی ما کست استیبل شدم دیگه آیا این دختری آذر کسته باید او قدر ناامید باشه که یار یا او قدر در مقابل ایکی خو یا در مقابل آجی خو ایکیش کس اسکول نرفته کالج نرفته یونیورسیتی نرفتن بقد بسیار او کس بابیشر کی یک نخانینده بوده یا که مثلا بسیار کم تعلیم داشتن روزگارم کی چی رنگ روزگار داشتن شما خود خبر که یا که دهقان بوده یا که فرمثال یگو سخت کارام کده مثل کانکولا کار کنه سنکوتایی کنه یا فرمثال ڈرایوینگ کنه یا فرمثال یگو دیگه ما چیز بگم دیگه خودم خبر نگو ریڈی کسته بچلانن یا گو دکاندار باشن یا گو ریزه سرکاری ملازمت کسته داشته باشن دیگه آذر کسته چیز داشتن دیگه تو خود اندازه دی او زنایی که قد کم تعلیم خو قد سخت آلات خو اونا قد اوتر مرتکره او شویر کست مطلب اونا کست تنستن چه کست یک استیبل خانه قد چی جور کنه که او شوی کست نه سی تعلیم داشتن نه سی روزگار داشتن قد فل محدود وسایل کست اونا تنستن استیبل خاندانا کست نه صرف
استیبل خاندان کست اونا جور کنن، بلکه از دیل ازو خاندانا کست اولادش برن تعلیم حاصل کنن، اولادش صاحب روزگارش نمی دخترو خس کجا آماده دیگه از دیل ازو خاندانا کست آماده از دیل اموتر ای کوابای امنار کست تربیت کردن د استرالیا رسندن اون موی کوابای کست قابل کده کی تو کالج بوری تو کست د یونیورسیتی بوری. پس خو این دختری آزر کسته باید بیشتر سوچ کنه که یاره اگر او عجیمو او ایکیمو دزو حالات سخت قدزو کم تعلیم قدزو محدود وسایل اونا تنیست استیبل فیملیا کسته جور کنه، اونا تنیست فرهنگ آزرره، نامی آزرره، چیزی آزرره کسته زنده نگاه کنه، از دیل ازو کسته تعلیم یافته بچه و دخترو کسته بیره. یالی ما د اینوان یک دختری آزره که ما نه صرف تعلیم دارم، شعور دارم، مردمار کسته مینگرم ما کسته تکنولوژی ده قافی دیست مسته دیگه. ما مثلا کسته ده فون اکسیس دارم، ده کمپیوتر اکسیس دارم، ده اینترنت اکسیس دارم، ده ای آی اکسیس دارم، ده سوشل نتورک کسته ما کنکت استم، all انواع و اقسام انفرمیشن کسته ده دیست از مسته ما آواز خور در جای رسنده میتونم، خود خور آدیو ریکارد میتونم، ویدیو ریکارد میتونم، لکایی میتونم، گپ خور انواع و اقسام ادورتایزمنت میتونم. ما کسته ده منی شهر زندگیم یا ما منی ملکی پیشرفته مثل استرالیا اور زندگیم که مسئله روزگارت نیه، مسئله تعلیمت نیه، خالی مطلب تو کم تلاش کنی راه کسته بریت واز میشه. در زی سیچویشن اگر ما کسته و بچه ها هم کسته خالی صحیح است که بچه شاید دلیولی از تو نباشه، مثلا کسته بچه کسته میتونه فاینانشلی استرگل کنه، بچه کسته میتونه شاید از لحاظ تعلیمی کسته از لحاظ روزگار کسته چیزا کنه خود یک تو یار ما ایکیما یا مثلا آجی ما کسته او تنیست یک دنه دهقان را فرمسال کسته یک آدمی که مرتکی که کالج نرفتن، اسکول نداشتن، تعلیم نداشتن، او را قد ازو تنیستن که استیبل فیملی جور کنه چیزا کنه. خالی بچه خو زیادتر از بچه کم از کم های سکول خواندن، زیادتر از بچه کالج خواندن، نه خو این بچه از لحاظ تعلیمی خو بالتر هستن، از لحاظ چیزا خو بالتر هستن، ترینیبل هستن. برحال در دیگه زبان کسته ترینیبل هستن. آلمانی امریکا هم کسته تو کی بچه کی کالج میخوانه، بچه دختروی کی کالج میخوانه، بچه کی یونیورسیتی میخوانه، اور دزی بنیاد اونا برتی نمونه که فرمسال کسته ای کسته یار فلانی دیگری از کالج گرفته یا فرمسالی فلانی چیزا گرفته، بلکه او مگه یار یک آدمی که مثلا میتونه زن باشه یا میتونه مرد باشه، مگه یار یک انسانی که 2 سال ریگورس تعلیم چرک اینجی کسته که تو 2 سالی کالج که تعلیم نی بسیار بسیار تف بلی تو چیز همونه بسیار واقعا کسته تو زمانی سخت چیز کسته مگه یاری می آدم اون قصد دیسیپلین داره، اون قصد نظم داره، امی انسان کسته اون قصد کمیتمنت داره، امی انسان کسته اون قصد چیزه داره که 2 سالی سختترین حالاتی که منیزو نظم میخواه، منیزو دیسیپلین میخواه، منیزو سخت کاری میخواه، کوشش میخواه، تلاش میخواه، امی کده. پس اینمی انسان کسته ترینیبل است. امی انسان ما میتونم ترین کنم، امی انسان ما میتونم تربیت کنم، امی انسان ما میتونم یک کارآمد انسانی د مابینی کارخانه خود، د مابینی کار خود، د مابین چیزی کسته میتونم می خوب امپلوی کسته، می خوب ملازم کسته جور. خب عالم کسته دختری آزری که مثلا میگه یار ما کالج رفتم، ما یونیورسیتی رفتم، ما صاحب روزگار شدم، ما فاینانشلی کسته استیبل هستم و اگر سوچ کنه خیال می بچه آزره صحیح است فاینانشلی شاید استرگل نداره و کسته یا فرمسال کسته از لحاظ روزگار کسته استرگل نه، لیکن اگر تو اون یار منیم زی انسان پتانسیل است، امی از منی سختیات است، امی انسان مهنتی است، ایماندار است، صادق است، اخلاق داره، انسان تلاش منه، کوشش منه، خو میتونی تو به عنوان یک پتانسیل برش کست اینوست کنی، نه مثلا قچی ساعت بدی اینوستمنت مطلب شنی که ما دو میار تو پیسه بدی، خو تو بگیر ما امی انسان اگر ما قچی 2 سال 3 سال 4 سال ما بلیش اینوست کنم، قچی صبر کنم، سپورت کنم، اینمی کسته بریز ما کسته یک چیزا کسته جور میشه، کټه سرمایه کسته جور میشه، اینمی کسته فیملی از مور کسته استیبل. خب بچر کسته اگر تو د استرالیا هستی بچر کش به استرالیا دیگه، اگر بچه کسته مزدوری نه بریشی مفهمی که این بچه اگر ما موقع بدم بریش دروازه تعلیم واس کنم، بلیش کم بردن کم کنم، یک کالج رفته میخانه گو خوب دیگری گو خوب چیز گرفته، پس یک صاحب خوب روزگار کسته شده میتونه دیگه تامو لحاظ تامو دوران کسته گرش قچ سپورت کنه که آرامی انسان بور تعلیم خو مکمل کنه یا گو پروفیشنل ټریننګ در مکمل کنه
صاحب روزگار شنه خی تو دمزو دوران سختیش ساعت بده دیگه مطلب فاینانشلی قچ ساعت بدی قچی همکاری کنی دیلداری بدی منی تعلیم شی اینترست بگیری منی روزگار شی اینترست بگیری قچی ساعت بدی خو استیبل میشه برای جور میشه خو یک من نمیگم که بعض بچه کسته شاید دغا نکنه بعض بچه شاید دوکه نکنه ها ریسک هسته لیکن اکثری بچه حاضر شاید قصد به غیرت کسته نواشن که یار اگر یه گودن دختر بگه یار ما کسته میخوایم بریم زی بچه کسته اینویست کنم ما قدم زی ده سختیاش ده چیزاش ساعت بدم یه گره صبح هم یه گوجه رسید یک کسته مرکسته یه لامونه کسته مام که خوب معلمان دنجرستون بریز ما بهتر آپشن است شاید او قدر شاید بچه حاضر کسته به غیرت نماشه نسبت از اینکه تو ریسک کنی که بور بگی خو یار ما کسته گودنم بچه غیر کسته میرم کیو کسته بهتر لایف استایل از مرکسته سپورت کنه ای آرگومنت نه اینی که مثلا ما کوم کلانترین ضعفی زنی حاضر کسته دختروی حاضر ده زی دور کسته اینی است که اذهان از نار کسته ذهنای از نار کسته مغزای از نار کسته اغواش ده مغزای از نار کسته درامای پاکستانی کسته درامای انډین کسته اونار فیلمای انډین کسته اونار اغوا کدن منی زو دراما کسته یاد دم شکیار کټ کټ بلډینګان شو د کټ کټ گاډیا کسته نشو دم شه و اکترای اکترسای دیگه اونا خو مطلب لازمی که اون ریل لایف او خو دراما دیگه منی زو کسته نشو دم شکی خاتونوشن ته لگژریس کسته لایف استایل درن کسته خالی د چکر و د خوردو خالی مطلب از تمام کلانترین اهم مسئله است که قد خسر مادر خو جنگ کنه یا فرمثال قد بچی خسر کسته جنگ کنه بزرام خالی گبی لایف استایل مزنه که مو گودن خاندان باشه که تمام چیز داشته باشه گاڑی داشته باشه بنگله داشته باشه ریل دولت کی ریل پیل باشه و ما کسته خالی اونجا بون رنگه کوین ور کسته ما بیشنم ما کسته چیزا کسته مزو خاطر مو یار ما کسته خاندانی ارسین کی لایف استایل از مرکز سپورت بدن معلوم نی ای جراثیم کسته ای وایرس از کدام دراما کسته منی مغزای بازی خاتنوی حاضر کسته بازی زنه حاضر کسته چسبیدن کی اونا کسته مگر مو تمام چیز تیار کسته مو میخوای مو کسته خالی اونجا بوری مو خالی کسته راج کنی بریزو کسته ای چیز کسته قد تاریخ حاضر مطابقت نداره قد روزگاری حاضر مطابق ای خیال ای تصور قد حالات حاضر کسته چیزا ندارن شما خودتون خبر هستین که حاضر کویته کسته از منی 20 سال بدترین دهشتگردی تیر شدن اونایی که در استرالیا هم رسیدن اونام یا توی کشتی کسته رفتن که چندنیش غرق شدن یا کسته دا سال کسته در اندونیشیا کسته صبر کردن یک کلانی سیش کسته ضایع کردن یا که فرم سال اونایی که قانونی هم رفتن اونا کسته سالها کسته توی ویزا پروسس کسته تیر شدن رفتن و اونجا هم کسته زندگی کسته از زیرو کسته شروع منن خود تمامی حاضر کسته چای که بود پاکستان است چای که د ایران است چای که د استرالیا است چای که د امریکا چای که د یوروپ چای که د کانادا است هر کدام از ناکست از خود خو چای که د افغانستان است هر کدام از ناکست از خود خو استرگل داره حاضر د عنوان یک قوم دولت نداره یعنی قبر باید مو د زین خو بیلی بیشک ما از لحاظی ذاتی طور پر ما شاید روزگار ما شاید از لحاظ تعلیمی یا خاندان از ما کست استیبل باشه لیکن انمی استیبل خاندان کسته انمی د منی یک معاشره است که او معاشره استیبل نیه یعنی او معاشره کست از خود دولت نداره که هر ملتی که دولت نداشته باشه او مطلب نگهبان نداره دولت مطلب شسته که یک نگهبان داره یک مطلب یا قوم رکسته مفادات شیر تحفظ نه مسائل شیر کسته حل نه دیگه وقتی که تو دولت نداشتی دیگه مسائل انبار شده مورا و دیگه کسته تور د عنوان خوراک تو نه دیگه قوام کسته تور د عنوان لقمه تو کده د اپورتونیټیز کسته تور مردم تور کوشش نه کی بو بل دیگه مردم تور قرط کنه د عنوان یک مردم تور هضم کنه دیگه خو دیگه مطلب بشک یک فرد در گوجه شاید برسه و میتونه دختر باشه و میتونه بچه باشه یا یک خاندان کسته میتونه در گوجه کسته برسه لیکن مطلب شی نیست که تو استیبل هسته چرا که تو خاندان است یا تو فرد تو یک جامعه است که او جامعه کسته استیبل نیست وقتی که یک جامعه تو استیبل نباشه تو خاندان است استیبل نشه قد است تو این کارم شد یعنی من 20 سال تارگت کلینگش موش کردن خوب حاضر کسته زده شدن چای که مردم سیاسی بودن چای که مذهبی بودن چای که منی سپورتس بودن چای که منی قانون بودن چای که منی حکومتداری بودن چای که منی بزنس بودن چای که منی
کارهای هنری میکردن، چایی که مزدور بودن خود زده شدن دیگه. یالم که است در هر جایی که است آذر در مختلف جای تو در افغانستان باشی، تو در امریکا باشی، تو در استرالیا باشی، حکومت از بعضی چیزا که است تو خو یار می یک بانه دیگه مطلب برای تو مسئله مسائل که است جور مونه دیگه تو تا او زمانه که مطلب آذر در عنوان یک دولت از خود نداشته، یک ملت که است یک قوم تی پای است و تو در عنوان یک خاندانی آذر، هر خاندانی آذر و هر فردی آذر که است اینی تایم که است میتونه شکاری ازی انستیبیلیتی که است در منیزی شونه. پس تزید دور که است خاطوی آذر که است باید زیاد خوری نکنه که یار تو حسی قوم است که قوم که است در زوال است و تو باید که است رول خور ادا کنی. متر که آجایگوی مو داشته، متر که مادرای مو که است داشته، این نسل آذرم که است دختروشی زنایشی این ذمہ داری داره که مثلا که است تاریخی ذمہ داری بلی کردوی زمایی که یاری قوم رو باید تو از منی زوال که است مو برو بدر کدنی است در عنوانی هر فرد که است بریز که است بشن سوچ کنه. خب این یک کرایسیسی فیملی والا که است در بری آذر آماده که مطابق این بیلنس آمدن که بچه‌ای که از لحاظی فاینانشلی استیبل باشه، از لحاظی تعلیمی خوب میدان باشن، نسبت در دخترو درو کمزوری نه، دخترو که است درو چیزا نه، لیکن حل ازی نیست که یار مو که است بوری منی دیگه اخوام که است مطلب حل ازی نیست که مطلب ما قوم خلق الغدیم ما که است رو خطرم ها مطلب ما نمیگم مطلب آپشن است دیگه. مطلب ما اعتراض ندارم بعضی آدمایی که میگه یار و خو فردی چیزه، فردی انتخاب ما نمیگم ما لانتان نمونم. مطلب تو میتونه بچه میتونه عرضی کنه، دخترم میتونه عرضی کنه، پرسنل چوایسیز است. لیکن اونایی که واقعا میگه یار معذر است و ما درد دل آذرگی دارم، مطلب بریز ما واقعا قوم مردم اهم است دیگه. او اگر تو اون یار که در لیول از خود ما گو نیم ما مطلب دستی یکو از تاتر که است ما بگیرم یک است هم برای زن که صادق میشه، هم برای بچه صادق میشه، لیکن برای زنا که است ذمہ داری زن آذر زیادتر است. بخش ما گپ ریپیت نم، لیکن اهم است در نظر ما این گبا باید که است ریپیت شنم، بار ریپیت شنم. چرا که او درامایی که در منی مغزای آذر زن آذر چیز اندخته که یار تو لایف یگو دن آدم را ارسی کو یگو فامیلی را ارسی کو لایف استایل رو سپورت کنه، باید این جراثیم این وایرس که است از مغزا برو بدرشنه، باید اونا بگن مو باید که است از گراوند اپ که است مو جور مو از لیول زیرو که است مو که است باید استراگل کنیم، مو باید از دیست خود که است جور کنیم، مو چی مو طرف زینه که مور تیار که است گو چیز ملاوش نن مو باید یک تاریخی استراگل از ماست، مو باید که است که است جور کنیم. اگر بریز مو یک اپورتونتی نیست ما دنوان مانم که متما د نمایندگی دختر از باید گب نظم، لیکن یک تجویز دیگه ولی یک زن آذر که است باید مرتوخ کنه که یار یک دختر آذر باید مرتوخ کنه که یار اگر خوب د لیول از ما اگر گو بچا نیسته امیر کم سے کم میتونه که یار اگر ما 2 سال 4 سال اینوست کنم برای او بچه‌ای که منش پتانسیل است اونو مو صبح د لیول از ما که است خوب برسن اینوست کن منی بچای قوم که است چرا که او فرد قوم است و صبح که است می تر برای اولادای که است بشین سوچ کنه یار که می امبالانس که شما درو مینگرن که یار اینجا که است دختر درو پیش موره لیکن بچا که است درو پس ممنه صبح شما که فامیلی جور کردن، صبح شما که چیزا کردن کوشش کن که یار از ریزه گی که است دخترو شما مواقع چیزا داشته باشه خوب د هایست لیول پتانسیل که است برسه بچایش هم که است تو کن که پس نمونه بچایش بلی بچای هم که است خصوصی که است توجه بدین. بخشش باشه دوستا که است ای آدیو ریکاردینگ که است لینک شد چرکی در نظر از ما مثلا اهم است. باز یک دفعه دیگه میگم شاید یک گلو قوما که است قضیه اپینین از ما اگری نکنه، شاید بعض قوما که است بهتر آیدیا که است از ما داشته باشن باز، لیکن دوستایی که قد از ما اگری نمونن و خوب آیدیا دارن ما خوشحال میشم که بشنوم آیدیا از نر که است بشنوم شما در نظر شما چطور حل چی تجاوز میتونین. و شاید یک زنی آذر یک دختر آذر اعتراض کنه که یار تو یک مرد هستی، تو یک بچه هستی، تو نمایندگی از مور نمونی، تو باید که است بیلک دن دختر بارش که بده. ما خوشحال میشم شما که است باین ما خو می انکاریج نم که دختر آذر زنی آذرم که است د نمایندگی زنی آذر باین بگه خو نی مو مسائل مست حل زی نی چه داسته ما خو باید مور بگی چرا گری چیزار مونو گفتی غیر اقوام ما او تر تجاوز رکست د مابین مردم میره کی قوم رکست ریشه و بنیاد چرکست میکنه. خودم خبر هستن که قومی که باز گفتم که دولت کی نداشته باشه، یک ملتی که دولت نداشته باشه د گرد زو کست لاشخور کلو پیدا میشه دیگه، ما گرد زو شکاری کلو پیدا میشه. هر کدام شی کوشش نه
از یک لحاظ یک رنگ کسته، یک قوم کسته، تومه کسته جور کنه. پس برای دفاع از چرکی زن آذرک است همیشه دیفندر از قوم بودن، همیشه کست د سختیا مشکلاتی از این قوم کست قوم رزمنی سختیا مشکلاتی بدر کردن این مسئله مسائل رم کست د نظر زن آذری توانایی داره که این مسائل رم کست حل کنه. ما خوشحال میشم تجاویز کست بشنوم، سوال کست بشنوم، تنقید کست بشنوم. اگر روستیم گوش منین روزشم خوش، اگر شاوتیم گوش منین شاوشم خوش. جان تشکر.